امام رضا علیه السلام فرمود. میدونی جد ما رو چجوری کشتن؟ انهو ذبح کما یذبح الکبش. جد منو مثل قوچ سر از بدنش جدا کردن. آقا جان چرا نگفتی کما یذبح الشات، مثل گوسفند؟ گفتی مثل قوچ. این یه تفاوتی داره. دوران جاهلیت یکی از تفریح‌های مردمی یک قوچی رو پرورشش میدادن، مثلا 5 نفر 6 نفر 7 نفر غذا بهش میدادن، پروردهش میکردن 1 سال. بس سر اون 1 سال که میشد این 6 7 نفر دور هم جمع میشدن، این قوچ رو میذاشتن وسط، هر کدومشون با هر وسیله‌ای که داشتن به این قوچ حمله میکردن. کما یذبح الکبش یعنی جد منو مثل دوران جاهلیت کشتن، انداختنش وسط، هرچی داشت حمله کرد. نیزه زدن، شمشیر زدن، عصا زدن، لگد زدن، سنگ زدن. اینا رو زینب کبرا از دل زینبیه داره میبین. دیگه چی دید؟ قوچ دیدی شما گردنش به راحتی گوسفند بریده نمیشه. وای بمیرم براش. محرم دورش نبود، چی کشید؟ دید و شمر جالسون ناسا، شمر رو سینه نشسته، هرچی میخواد ببره نمیشه. اومد بیرون. چی شد؟ سنان رفت تو. سنان چی کار کرد؟ با یه نیزه به نهر امام زد، این نهر رو پیشون کشید بیرون. دوباره شمر رفت، داشت میخندید به زینب. نه 1 ضربه، 12 ضربه، 1 یا غیاث المستغیثی، 2 یا رسول الله، 3 ماجدا، 12 بسم الله و بالله و علی ملت رسول الله.